با درود خدمت بینندگان و شنوندگان از این مردم تیوی، خوبین خوشین سلامتین. ما اومدیم با یه تست دیگه، یواش یواش تست داره قوی میشه. میخوایم دیگه یواش یواش بگیم ما اومدیم با یه برنامه دیگه، ولی جرئت نمیکنیم که هی میگیم فلان اومدیم با یه تست دیگه که خرابکاری شد سوتی دادیم، بگیم آقا تست بوده. الان این دوربینا کاش روبرو این بود که من اینجوری این دیوونه میشه آدم دیگه، نمیدونی چه داستانی اینجا. خلاصه 13 به درتونم که تموم شد و دیگه همه یواش یواش تو ایران 13 روز اشغال و رفتین سر کار دیگه. ما که عید نداریم دیگه، هر سالم بوی عید کمتر میشه از سال پیش، اون شوق و شور و اون علاقه به عید. و یعنی فقط سال که تحویل میشه میگیم من فردا سال تحویل شده، اصلا همون فردا میریم سر کار و همه چی یادت میره، طرفو میبینیم یادمون میره اصلا عید باید به هم دیگه تبریک بگیم. یه جورایی تموم شد، مثل قدیم نیست. نمیدونم چرا، بچه هم که بودیم یه پیک شادی به اون میدادن میریدن به 13 روز عیدمون. یعنی این جماعت معلم و اینا اصلا اول میزدن الله خواهیک ولش اصلا پساب واسه ما نمیذارن. امسال عید روز اولش فرامرز اصلانی عزیز، مرد با کلاس، جنتلمن رو از دست دادیم. چه خواننده خوبی، چه صدای خوبی، رکورددار که با یه آلبوم یا دو تا آلبوم این همه سال خوند، کنسرت کجا گذاشت، بالا هم بود، نه اینکه پایینا باشه نخونه. همیشه دعوتش میکردن، مردم دوستش داشتن، آهنگش هنوز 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 اون بالا هاست. خیلی فرق داره با بعضی خواننده ها، خیلی. الان اونو با شما با ستار مقایسه کن، اصلا اولا خودشو چقدر بالا میبینه، بعدم کنسرتشو هفته پیش براتون گذاشتم دیدین دیگه، حال نداشت بخونه، انگار با کتک بردنش که باید بخونه، گروگان گرفتنش. آله آله آره، اون بند خدا از دنیا رفت. امروزم رضا داوود نژاد، این بند بیارمش این بند جلو میکروفون نباشه، رضا داوود نژاد حیف شد این کوچیکش کنم. آره، رضا داوود نژاد بنده خدا همسن منم بود، 43 سالش بود، بیچاره سالم بود. به خاطر اینکه نره سربازی گرفت خودشو چاق کرد، چون پدرش گفت من پول نمیدم بخرید، پدرش هم کارگرانه دیگه، گفت من چاق میشم نرم، چاق شد نرفت، ولی چاقیش دیگه نرفت، مجبور شد قرصای قوی بخوره که لاغرش کبدش از کار افتاد. این سربازی هم شده مصیبت، طرف ورزشکار میره عملی میاد بیرون، مرد میره دخترباز میره ابنه‌ای و عروس میاد بیرون. اینا رو دیدم دارم میگم، و یعنی خیلی وضع خرابه. او مثل جای دیگه بکنین دیگه، خیلی اجباری بودن اینو ما نفهمیدیم، به چه دردی میخوره؟ دو سال از زندگی طرفو میگیرین، اونم اگه پولدار باشه درس خون باشه نمیره، میمونه آدمای بی پول و بدبخت و فقیر همه میرن سربازی. دقت کردین؟ آدمای پولدار که نمیرن، میرن دو برابر پولو میدن میخرن، همونجا درجه بهشون میدن. آره بنده خدا امروز صبحم فوت کرد. میگفت یه ویدیو ازش دیدم مال دو سه روز چند وقت پیش قبل اینکه فوت کنه، میگفت من شکمم بازه، چون باید به کبدم دسترسی داشته باشن که بتونن آزمایش کنن، خونو چک کنن، اینو چک کنن، اینو، برای همین عفونت میگیره میره تو خونش و تموم میکنه. خدا رحمتش کنه، آدم بچه خوبی، بانمک و خوبی بود. کاظم صدیقی قبل از بذار عکسش هم بیارم براتون، کاظم صدیقی بیا بروی قبل اینکه این جریان چیزش رو بشه، دزدی و زمین خاریش، دنبال همین کلمه میگشتم تو ذهنم، دنبال این زمین خاریش رو بشه، همیشه کارش چاپلوسی بود برای رهبر جمهور اسلامی. هر جا میشست گریه میکرد، امام زمان اومده تو خواب من گفته کسی بهتر از آقای خامنه ای نیست، ایشونن مایند، اینجوری هم گفت، ایشونن مایند، ایشون خیلی خوبن، همش از این تعریف میکرد که همیشه امام جماعت، امام موقت میگن، چی میگن، بمون اون بالا، تا جریان این دزدیش بالاخره رو شد، اونم گردن نگرفت، گوی یکی اومده امضا منو جعل کرده، من از ملت ایران معذرت میخوام که خودم نرفتم چک کنم ببینم این بابا کیه، اعتماد کردم،
آقا اعتماد میکنی امضاتو جعل میکنن، نمیان که چیزی به نامت کنن، میان مالتو میدوزن. تمام دنیا اینجوریه دیگه، به جز البته مثل این که مال اینا فرق داره. حالا فیلم های دوربین های مدار بسته توی اون ثبت احوال نام کجا بوده؟ سمت نوشته سر دفتر اسناد رسمی جماران که سند در آنجا امضا شده بود. این بابا رو نشون دادن خودش رفته بالا، الان این فیلمو دادن به قوه قضاییه. آخه خنده داریش اینا همه با همن. الان خب بدن به اون چه اتفاقی میفته؟ مثل اکبر طبری، مثل اون یارو که پول میداد برای پرسپولیس. حتی خودم پرسپولیسی هم، ولی همون یارو رو میگه. همشون بیرونن، کسی کارشون نداره. حالا ببین چی میگه. یه کاظم صدیقی تکمیل شد، دوربین دفترخانه هم درآمد. ظهر روز گذشته سر دفتر اسناد رسمی جماران که سند باغ عزگل در دفترش امضا شده بود، با انتشار پیامی ورود کاظم صدیقی به محل و امضای او برای انتقال سند را تایید کرد. رباب عرب بدوی سر دفتر اسناد رسمی حالا اینو میخواد بره چی بگه دوباره، چه دروغی میخواد؟ حتی یکی رو فدا میکنن دیگه، طرف رو میگن آقا یه مایهی بهت میدیم، بیا تو تلویزیون بگو آیت الله کاظم صدیقی اصلا این جریان خبر نداشتم، من همه این کارا رو خودم کرده بودم. تهش اگه این نشد، 1467 جماران اعلام کرد که طبق فیلم های دوربین مدار بسته، کاظم صدیقی در تاریخ 19 آذر 1402 با همراه دو پسرش محمد مهدی. پسراش هم چه دارن؟ الان نسل شده نسل پسرای اون دل و دوزای اول انقلاب، میان شیک و مجلسی، میان میخورن و میرن دیگه، لباس آخوندی و اینا هم فکر نکنم داشته باشن. میگه من اون بالا حوض علمیه زدم چون احساس کردم مردم خیلی نیاز دارن. و جواد به دفترخانه مراجعت و شخصا نسبت به انجام مبایعه و انتقال سند مبادرت کردند. خانم بدوی اضافه کرد که فیلم دوربین مدار بسته به مراجع قضایی تحویل داده شد. خب تحویل داده بشه، اگه اتفاقی افتاد تشم اون یارو که فیلمو داده اونو محکوم میکنه، همه اینا احتمالش هست. بریم سراغ مظلوم بودن امام علی. توی سیزده به در، میدونین که سیزده به در امسال افتاد با شهادت امام علی، دوباره یه عده شاکی شدن که چرا مردم نمیان عزاداری، چرا هیچکی جلو اینا رو نمیگیره، چرا همه رفتن مسافرت، چرا رفتن سیزده شون رو به در کنن، قیافه ها چی، همه شبیه لواشک. مظلومه یه تسلیه رو نگفتن، نبی ادارات، میدان، اصلا میدان میگه که پرچم سیاه نزدن. صدا رو میبینین؟ این اصلا داره فیلم بازی میکنه، احتمالا میخواد بره آقا رو ببینه، نمیدونه چی کار کنه. پس واقعا علی مظلومه، اون زمان مظلوم بوده. حالا اینجور که میگن علی عدالت میکرد، علی عادل بود، علی اینجوری بود، اگه واقعا این همچین آدمی بوده، واقعا اگه از نظر تاریخی بوده یا همچین آدمی بوده، دهن شما رو باید سرویس میکرد، نه دهن مردم و بیچاره رو. مردم کاری نکردن، سیزده به در رفتن شادی کنن، نمیخوان مثل شما قصه بخورن. تمام زندگیتون شده نکبت و قصه و غم و عذاب و همین. مظلومه، چرا شهرتون رو گفتن شهر مرده امروز؟ مسئول هیئت عزاداری شهر کیه؟ یه مسئول داره دیگه، یه مسئول داره دیگه، این مسئول باید رئیسی یه مسئول معنویت، یه شغل جدیدم درست شده، چند وقت دیگه هم شروع میشه، رئیس معنویت شهرستان مثلا علی گودرز، آیت الله العظما فلانی، رئیس معنویت. معنویت چیه بابا؟ قیافه رو تو رو قرون شبیه زورو میمونن. اون یه چیزی براتون تعریف کنم، قدیما تو تهران اتوبان که رد میشدیم با ماشین و اینا، یهو میدیدیم یه چیزی سیاهی مثل زورو اینجوری از جلو ماشین رد میشه رو هوا. ما هم بچه بودیم، یه اصلا کرکوپر همون میره، یا امام حسین، بابا زورو، بابا زورو نیست، میگم زورو رو من دیدم اینجوری. بعد صبحش مثلا این ونبا میفهم میدیم زن چادریه رو ماشین زده. اینا شب بود، تاریک بود، چادر مشکی سرشون میکردن وسط اتوبان، شعورم که ندارن رو مثلا پل آبر پیاده رد شن، وسط اتوبان رد میشدن، تاریک بود، کسی نمیدید، ماشین میزد بهشون، پرت میشدن هوا، ما فهم میکردیم زوروه. جدی میگم و نخندید، باور کن. نمیخواست پیگیری کنه؟ مسئول معنوی شهر،
مسئول معنوی شهر، پدر معنوی شهر کیه؟ چشاش چپه، من نمیدونم تو چی رو اومدی بیرون. اینا شوهر ندارن همش بلن تو خیابون. پدر معنوی شهر بازم نه، الان فقط این نیست که ما مساجدمون از آن صبح نمیزنه، مساجدمون از ماه رمضان خوب کاری میکنن که مزاحم خواب مردم نشن. شاید یارو حامله است، شاید بچه کوچیک داره، شاید مریض داره. ای تو خواب نداری؟ یک بار از آن صبح نزن. بچه‌م چی بزنن براش؟ چی میگه این؟ ولش کن، دیوونه است، ولش کن. آره اینو گذاشتم، یو یادم اومد یه یاروه، یه آخونده است، خیلی باحاله. بعد نشه میکنه، قشنگ معلوم توپ میکنه، میاد خالی میبنده از امام زمان. الان امام زمانو کرده هرکول. شما نگاه کن بذار یه خورشو براتون بزن. مثلا هر کشوری بمب اتمش بیشتره، این دیگه خیلی حسن و حسینش محکمتره. نمیدونم موشکاش بیشتره، مثلا حسن و حسین محکمتره. حالا هرچی از این لوازماتی که امروز هست. میفرماید بی خودی حسن و حسین نمیدونم چی. من اصلا کلمه اینا رو نمیفهمم. انقل هل و از این نمیدونم لعب و لعب اینا رو من اصلا نمیفهمم چی. بار نکنید. بی خودی هم انباراتون بار نزنید. میخوای بمب اتم پر کن توش، میخوای موشک پر کن توش، میخوای نمیدونم هر چی که من بلد نیستم. زیر دریایی، رو دریایی، هوایی، زمینی، هر کار دلتون میخواد بکنید. فاتح الحصون و هادمها. یه فوت میکنه همه رو هیچش میکنه. مثلا خدا وکیلی شما باورت میشه خدا تو قرآن زده باشه یه فوت میکنه؟ اصلا حرف زدن و فاتح الفتون و چی. بعد امام زمانی که اینا میگن امام قوی و اینا، خودشون میگن ها، میگن تا ظهور میکنه یه پیرزنه از بالا پشت بون آجر ول میکنه تو سرش، پیرزن ریشدار دوباره میمیره. خب اگه قرار بمیره پس چرا ظهور میکنه؟ اگر قرار بود که بمیره چرا غیبت میکنه؟ یعنی هیچی با هیچی جور ره نمیاد دیگه، گیر کرده دیگه. چی جواب؟ جوابم نمیتونن بدن، یه دوتا فوش میدن طرفو بیرون میکنن. آقا این قرار بمیره چرا غیبت کرده بود دیگه؟ اینه یکی به ما جواب بده، اگه کسی میدونه به ما هم بگه. ولی شما این خبر رو بیام بیرون بریم سراغ ندا یاسی. ندا یاسی بالاخره شوهر کرد. این بلاگرای ایرانی، بذار بیارمش، این بلاگرای ایرانی خوب پولی داره بردن، خوب. من صداشو قطع کردم چون کپی رایت داره، هایده میخونه و عدل میخونه و اینا، صداشو قطع کردم. چه قدی هم داره. اینا یه مدت از طریق سایت های شرط بندی و تبلیغات و اینا خوب پولی داره بردن. بعد یکی یکی تو اون کشوری که بودن گند کارشون در اومد، همه فراری شدن. این کانادا بود، اونجا مثل اینکه پول یکی رو خورد و اصلا به خاطر این سایت های شرط بندی پلیس بین الملل افتاد دنبالش و اینا، فرار کرد رفت ترکیه. یه سری ها که ترکیه بودن رفتن انگلیس، مثل دنیا جهانبخت، نمیدونم اون زن میلاد حاتمی، اون نیلی افشار، اینا رفتن انگلیس. اون نازنین همدانی، نازنین هنوز تو این سایت ها هست، بقیه گوشن کنار. پول مردم رو خوردن، بهترین جای لندن هم خونه خریدن تو برج. اینم از کانادا اومد ترکیه، یه شوهرم پیدا کرد. شوهرم یه جوری قناسه. خلاصه صداشو قطع کردم، کپی رایت نگیرید. بعد این طرفداری داشت توی اینستاگرام، یعنی برو بالای چند میلیون. کنسرت که میره تو ترکیه نگاه کنه، مردم خواننده رو ول میکنن، وای میسن پیش این عکس میگیرن. منم خودش تعریف کرد، گفت از پدر مادرم و داداشام و اینا بهم گیر میدادن، فرار کردم اومدم ترکیه. از ترکیه نه، ترکیه هم پناهنده شده، یعنی از طریق سازمان ملل میره کانادا، اونجا گنگ کاری میکنه، بیرونش میکنن. داستانش اینه. یه ویدیو دیگه هم ازش داشتم، ندا یاسی ایناش. اینم ببینیم، اینو ببندم، اینو باز کنم. حالا من نمیدونم اینو بذارم صدای این چیز نمیشه، میترسم صداش کپی رایت داشته باشه. آره نه ولش بچه ها، ولش. اینا این شوهرشه دیگه، اینجا معرفی کرد شوهره رو، اونجا هم. این یکی از پرطرفدارترین دخترای توی چیزه، توی اینترنته.
خلاصه سر جریان سفارت ایران که اسرائیل زدش یه شلوغکاری شد دیگه. حزب الله یا شاکی، بیا ویدیوش آماده کنم. شهید سلیمانی رو زدن، شاکی شدن، گفتم انتقام سخت. این انتقام سخت چی شد؟ اینا دوست دارن جنگ بشه. انتقام سخت چی شد؟ نه به آمریکا حمله کردین، نه سر جریان قاسم سلیمانی کسی رو زدین، فقط اومدن گفتن ما ترامپ رو محکوم میکنیم و مرگ بر ترامپ. دیدی همه رو میگن مرگ بر، دیگه کار دیگه نمیکنن دیگه. عین الاسد هم به ترامپ خودش گفت، با ما تماس گرفتن، گفتن اونجا رو خالی کنین، ما میخوایم بزنیم با اجازتون. میترسن دیگه، میدونن اگه جنگ بشه باید برن. کجا برن؟ روسیه برن، لبنان برن. اینا اگه ایران برن بیرون هیچ راهشون نمیدن، حتی این رفیقاشون هم راهشون نمیدن، برای همین جایی رو ندارن برن، میمونن اینجا باج میدن. ببین چی میگه. انتقام میگرفتن، اومدیم جلوتر، آقای سید رضی رو زدن، گفتن همچنان انتقام سخت. آقای آروری رو زدن، مسئولین حشو شعبی رو زدن، مسئولین حزب الله رو زدن، باز هم گفتیم انتقام سخت و صبوری در اون جایی که شما فکر نمی‌کنید ما می‌زنیم. نمی‌دونیم اون زمانی که اونا فکرشون نمی‌کنن کی هست و قرار است کجا اتفاق بیفته. چرا ضرباتی هم زدیم؟ عین‌ال اسد رو زدیم، اربیل رو زدیم. ولی این سوال رو باید بپرسیم، اربیل رو زدن به چی زدن؟ چرا بچه کشته شدن؟ اون اصلا نظامی نبودن زدن. عین الاسد هم که خالی بود. جیگر دارین الان مگه نزد اسرائیل؟ سفارتو مگه نزد؟ بهتون میتونین برین بزنین، جیگر دارین برین بزنین. از نظام که آیا کافی بود؟ آیا اربیل رو زدیم، آیا عین الاسد رو زدیم کافی بود؟ بنده جلسه قبل که خدمت شما بودم اشاره کردم، خواهش میکنم، همه میدونیم بله، گوشت 600-700 هزار تومان، سکه فلان قد، مسکن فلان قد، اجاره اینقدر دیگه، آیا فشار بیشتر از این باید حس بشه؟ نمیدونم چه علاقه ای دارن به جنگ. کلا اینا دوست دارن، چون میدونن اگه جنگ بشه مردم ایران هم میخوره، غیرتی و اینا هن. میگن اگه جنگ بشه مردم حواسشون میره جنگ، دیگه کسی به ما کاری نداره، بعدشون نمیاد. ولی نه اینجوری که یهو برن اسرائیلو بزنن، چون اگه جنگ بشه آمریکا و اروپا میان پشت اسرائیل، آخونده باید برن، خودشون هم اینو میدونن. واسه همین دوباره حالا صحبت میکنن با اسرائیل، میگن آقا یه جاییو بر ما حاضر کنین، دوتا دونه نیرو هم بذارین توش، ما بیایم بزنیم. حالا گفتم اسرائیل، این اکثر رو بهتون نشون بدم این چی یادتون میاد. این بابا اگه یادتون باشه غزه که حماس که حمله کرد به اسرائیل، یه ویدیو از این در اومد که خوشحال داره حال میکنه که موشکای حماس دارن میرن سمت اسرائیل، خیلی حال میکرد. بعد حدود مثلا چند روز بعدش نشون داد که داره گریه میکنه. آی زده بود اسرائیل، حماس و غزه رو زده بود. الان موساد عکسشو گذاشته، شالویاریو با نام مستعار صالح جفرابی، همون جعفر خودمونه دیگه، مأمور اطلاعاتی موساد پس از انجام مأموریت به اسرائیل برگشت. یعنی این بابا جاسوس بود، خیلی هم قشنگ خوش تو دل مردم جا کرد. اومد اول اینجوری خوش نشون داد، خوشحال، بعد گریه، همه اومدن دورش کمکش کردن، یه آلونک برای خودش درست کرد، به عنوان بلاگر خودش معرفی کرد بود، تلفن بهش دادن، موبایل بهش دادن، فیلم بگیره، اطلاعات و قشنگ براش و برگشت اسرائیل. اینه زرنگ بازی آخونده دعاشون میشه، زرنگیم زرنگیم، بیان جلو اینا رو بگیرن. بریم آخریش هم ببینیم براتون. از یه چیزی اینجا گذاشته بودم، اینا رو خوبیش اینا افشین اینجا می نویسه دیگه، آدم مثل قدیم نیست یادمون بره. افشین خواننده یه 10 سالی میشه خوانندگی رو گذاشته کنار، بعد قیافه بچه‌ای داشت، قیافه بالی داشت. اون موقع هم که میخوند خیلی از خواننده‌ها، مثل الان نبود که همینجوری راحت یوتیوب بری گوش بدی، این برون بعد با این کمپانی‌ها کار می‌کردی، خواننده‌ای مثل شهرام شپر حسودیشون میشد به این. این یه بار برگشتن بهش گفتن آقای شپره انگار از شما زیاد خوشش نمیاد. گفت آقای شپره پیشکسوت منه، من باید بهش احترام بذارم. آقا شهرام شپرم بهش برخورد، مگه من پیرم؟ پیر خودتی و جد و آبادت، هی به من میگی پیر پیر، باز چی به من میگی پیشکسوت؟ اینا ناراحت میشن دیگه. بیا آقای شهرام شپره، الان یه ما نه یه ما بیشه 1 سال تور خدافزی گذاشتی، پیر شدی دیگه، قرار بود یه کنسرت بذاره با امیر قاسمی خدافزی کنه، امیر قاسمی اینم بدبخت کرد.
با این پاش پا میشه تمام دنیا آمازون و اینا میره کنسرت میذاره. بریم اینو ببینیم با هم حال کنیم چقدر قیافش عوض شده. اینم پیر شدی. سلام سلام سلام، سیزه به در همه مبارک. ایشالله که همه از خونهاتون عدلاتون بیرون بره و همیشه شاد و پرنشاد و پایدار و سلامت باشید. براتون بهترین ها را آرزو میکنم. دوستتون دارم، خودتون، خانوادتون، برای دوستانتون، برای همه و همه، هرچی ایرانی و فارسی زبان. آدم با شخصیت خوب بود. دمش گرم. با برنامه برد بزنگم.